بارون که میزنه هوا یه جوری میشه، تو دلبرو میشه. آدم دوست داره بره تو کوچه با آسمون زل بزنه بگه آی تو چی داری که اینقدر قشنگی. یا مثلا یه سری سوالا پیش میاد که چرا اینجا بارونه یه جای دیگه هوا آفتابیه. سوال دیگه پیش میاد، مگه آسمون همه جا یه رنگ نبود؟ مگه قرار نبود در وقت دل من میگیره دل تو هم چیز بشه، غصه دار بشه، ناراحت بشه؟ نشد که. یا مثلا چرا تو بارون همه دستای همدیگه رو میگیرن و شیشه های ماشین رو میزنن بالا؟ سوال چه کاری عزیز من؟ بیا بیرون لذت ببر از این شرشور نم نم باران که میبارد پشت خانه ام. اصلا بارون رو ولش کن، کی گفته حتما باید یکی باشه؟ مگه اصلا تا قبل این کسی هم بود؟ نبود دیگه. این آدما تا بارون میزنه لیوانا رو میبرن بالا، میگن بریم اون جایی که غم نره. اینا کجا میرن؟ والا ما هر جایی رفتیم یه کاسه غم گذاشتن جلومون، گفتن بخور نوش. حالا بدم نبود، خوشمزه بود، ولی خب چی میشه کرد دیگه. من باران و هوای رطوبتدار شمال را یادم هست، ابرهای تکه تکه‌ای که بر فراز آسمان حرکت می‌کردن را یادم هست. آن کلبه چوبی که عطر باران را گرفت، بید مجنون و دل تنگ را یادم هست. خلاصه که بارون قشنگه دیگه، چه از پشت شیشه چه از دید سایرین. یادم که داره میرسه و با این وضعیت هوا 13 به در باید خونه بمونی دیگه تو روحت. انگاری آخرین نفس میری و میمونه ازت توی قلبم یه ترک. میبوسمت انگاری آخرین نفس میری و میمونه ازت توی قلبم یه ترک. فرودگاه تا خونه برو، اما قلب تو بذار بمونه. میگن همه جا آسمونش یه رنگه،